با سلام. ویدیوی دومو با موضوع قدم کوچک ارزش دارد تقدیم حضورتان میکنم. یکی از وهم‌هایی که پندار کمال برای ما ایجاد میکنه این است که یا باید کاری رو کامل انجام بدیم یا اگه نمیتونیم کامل انجام بدیم همون بهتر که اصلا انجام ندیم. یا اگر کامل انجام ندیم به مرور دچار ناامیدی میشیم و ادامه دادن رو رها میکنیم. این الگو خودشو میتونه حتی در مسیر معنوی و کار کردن روی خودم به خوبی نشون بده. مثلا ما در ابتدای مسیر از خودمون انتظار داریم که تون بیت‌ها رو حفظ کنیم. همه برنامه‌ها رو ببینیم. هر لحظه فضاگشایی بکنیم. یا انتظارهای دیگه. به مرور همه اینا اتفاق میافته. یعنی به مرور ما تعداد بیت‌های بیشتری رو حفظ میکنیم. از این بیت‌ها در عمل استفاده میکنیم. نتیجهش رو میبینیم، انگیزه پیدا میکنیم، بیشتر حفظ میکنیم. به مرور طلب ما بیشتر میشه. دیگه وقتمون رو صرف شبکه‌های اجتماعی یا اخبار دیدن نمی کنیم، بلکه سعی میکنیم برنامه‌ها رو ببینیم و همچنین هر لحظه فضاگشایی میکنیم. اما اینکه در ابتدای مسیر از خودمون انتظار کمال داشته باشیم یا هر لحظه با ذهن و ابزارش بخوایم کامل بودن خودمون رو اندازه بگیریم، این نشون میده که ما داریم با ذهن کار میکنیم و نتیجه جز ناامیدی و رها کردن نداره. برای همین حضرت مولانا به ما میگه عشق گزین عشق و درو کوکبه میران و مترس، ای دل تو آیت حق مصحف کش خوان و مترس. یعنی این لحظه فضا رو باز کن، عشق رو انتخاب کن، خرد و عقل زندگی رو انتخاب کن و درو کوکبه میران، یعنی جلال و شکوه عشق، همراهان عشقی و تمام برکاتی که از اون عشق میاد رو انتخاب کن و از هیچی نترس. دوباره میگه برای اینکه به ما تاکید کنه، میگه ای کسی که دل تو آیت حق نشان خداست. مصحف یعنی قرآن، اینجا یعنی قرآن درون، اون مرکز. مصحف کش خوان و مترس، یعنی تو این لحظه قدم اول رو سعی کن درست برداری. اگر فضاگشاییت کامل نیست، اگر عیب داری، اگر ناقص فضاگشایی میکنی، اصلا اشکالی نداره، از هیچی نترس. برای اینکه خدا میگه که لنگ و لوک و خفت شکل و بی ادب، سوی او میغیژ و او را میطلب. یعنی اینکه لنگان لوک یعنی در حالی که اصلا نمیتونی رو پات وایسی، دست به زانویی. خفت شکل یعنی اینکه با قامت خمیده، یا حتی خفت شکل یعنی خوابالود. و بی ادب، هر جوری که شده به سمت خدا برو، به سمت زندگی برو. سعی کن که فضا رو در اطراف اتفاق این لحظه باز کنی و از هیچی نترس. فقط طلب اینو داشته باش که این لحظه قدم اول رو درست برداری. فقط طلب اینو داشته باش که این لحظه رو با فضاگشایی شروع بکنی. بی ادب یعنی که هر لحظه که ما در مقابل زندگی میستیم و با قضاوت و مقاومتمون رو در روی قانون قضا در میایم، داریم بی ادبی میکنیم. حالا زندگی میگه که اشکال نداره، تو لحظه قبل رو بی ادبانه شروع کردی، این لحظه فضا رو باز کن، این لحظه قدم اول رو درست بردار. این تأنی از پی تعلیم توست که طلب آهسته باید بی سکست. جویکی کوچک که دائم می رود، نه نجس گردد نه گنده می شود. میگه این که کم کم فضا گشایی میکنی، هی فضا رو باز میکنی، فضا بسته میشه. این که کم کم پیشرفت میکنی، همه اینا به خاطر تعلیم توه. چیزی که مهمه اینه که تو طلب داشته باشی. طلبت هم اشکال نداره آهسته است، ولی مهم اینه که پیوسته باشه، بی سکست باشه. نه اینکه یه روز طلب داشته باشی یه روز طلب نداشته باشی. حضرت مولانا برای ما مثال میزنه، میگه یه جوی کوچولویی که داره میره، حتی اگه خیلی هم کوچولو باشه، همین که روانه
باعث میشه که نه نجس بشه نه بگنده. اگه ما در مسیر معنوی داریم روی خودمون کار میکنیم، مهم نیست این قدم چقدر قدم کوچیکه یا بزرگیه. مهم اینه که همین که هر لحظه در این مسیر قدم برمی‌داریم، هر لحظه طلب اینو داریم که قدم اولو درست برداریم، همین باعث میشه که ما در این مسیر پیش بریم و نه نجس بشیم نه گنده بشیم. نریم تو ذهن بمونیم و بگندیم، بلکه روان باشیم. حالا این مهم نیستش که شدت این روانی چقدره. اصلا قرار نیست اینا رو با ذهن اندازه بگیریم. هر جوری که باشه خدا اونو دوست داره. دوست دارد یار این آشفتگی، کوشش بیهوده به از خفتگی. حضرت مولانا از زبان زندگی یا خدا میگه همین که تو تلاش میکنی فضا رو باز کنی، همین که این بیت‌ها رو تکرار میکنی، همین که این برنامه رو میبینی، همین که سعی میکنی قانون جبران مادی و معنوی رو در حد توانت رعایت بکنی، همین که هی فضا رو باز میکنی، فضا بسته میشه، دوباره فضا رو باز میکنی. همین که سعی میکنی انستو رو رعایت کنی، یه لحظه دیگه دوباره ذهنت حرف میزنه، دوباره سعی میکنی به انستو برگردی. این آشفتگی و زندگی دوست داره. همین کوشش، حتی اگه از دید ذهن کوشش بیهوده‌ای باشه، در نزد خدا ارزش داره و خیلی بهتر از اینه که ما به خواب ذهن بریم، به خواب دنیا بریم و توی این خواب گم بشیم. ذره‌ای گر جهت تو افزون بود، در ترازوی خدا موزون بود. یعنی یک لحظه بیشتر قدم اولو درست برداشتن، یک لحظه رعایت انستو، یک لحظه فضاگشایی و عمل کردن از اون بر اساس خرد و عقل اون فضا تو زندگی ما تأثیر داره. در ترازوی خدا سنجیده میشه و به حساب میاد. اینطوری نیستش مثل دید ذهن که بگه یا باید کامل فضاگشایی کنی یا اگه فضاگشاییت کامل نیست پس فضاگشاییت ارزشی نداره. نه، یک ذره اگر تلاش ما بیشتر باشه، اگر یک بیت بیشتر حفظ کنیم، اگر 5 دقیقه بیشتر برنامه رو ببینیم، همه اینا تأثیر خودش رو در زندگی ما، در مسیری که داریم میریم و در تبدیل ما میذاره. بنابراین فقط مهم اینه که ما سعی کنیم که اون طلبه رو داشته باشیم، اون طلبه بی سکوت باشه. اینطوری نباشه که ما این برنامه رو نگاه کنیم بعد پامون از در خونه میذاریم بیرون، اون طلب یادمون بره. همرنگ جماعت بشیم. جنبش و آمد شده ما و اکتساب، هست مفتاحی بران قفل و حجاب. این که مرکز ما همانیده است و قفل‌های همانیدگی در مرکز ماست، این نیاز به کلید داره. کلیدش طلبه. کلیدش همین جنبش و آمد شده ماست. کلید ما همین یه لحظه بیشتر تلاش کردنه. همین یه بیت بیشتر حفظ کردنه. همین که یه لحظه فضا رو باز می‌کنیم دوباره بسته میشه. دوباره باز می‌کنیم. تمام این جنبش و آمد شده ما و تمام این تلاش ما، همین یه ذره تلاش بیشتر کلیدی روی قفل برای قفل و حجاب همانیدگی ها. بنابراین چیزی که مهمه اینه که ما حواسمون باشه که در این مسیر معنوی و کار کردن روی خود ذهن وارد نشه و یا اگر وارد میشه انقدر پیش نره که بخواد ما رو ناامید کنه، بخواد ما رو اندازه بگیره، پیشرفت ما رو اندازه بگیره. اصلا ذهن چیزی نیست که بخواد اندازه بگیره. هر وقت که ما به چگونگی میریم، هر وقت که ما به قیاس میریم، هر وقت که ما وارد مرحله اندازه گیری میشیم، این باید یه هشداری به ما باشه که ما داریم با ذهن عمل میکنیم و عمل کردن با ذهن میتونه خیلی خطرناک باشه. میتونه ما رو ناامید کنه، میتونه ما رو تو این وهم ببره که این قدم کوچیک ما ارزشی نداره و همین وهم ممکنه اگر ادامه پیدا کنه ما رو از رفتن تو این مسیر باز بداره. بنابراین مهمه که وقتی حضرت مولانا این همه تاکید میکنه که قدمای کوچیک ما ارزش داره، این که ما چجوری میایم اصلا مهم نیست. زندگی فقط میگه بیا. این که خدا همین آشفتگی ما رو دوست داره. اگه قراره که ما فضا گشایی بکنیم باید حواسمون باشه که این نکات رو در نظر داشته باشیم که پندار کمال، برده پندار کمال نشیم. پندار کمال نخواد
فضاگشایی ما رو اندازه بگیره. اصلا ذهن در اون مقام نیستش. و اینکه در خاطر داشته باشیم که قدم کوچیک ارزش داره. چیزی که مهمه طلب آهسته و پیوسته است. طلب این که من این لحظه قدم رو درست بردارم. حالا اینکه لحظه بعد نمیتونم اصلا مهم نیستش. دوباره سعی میکنم قدم اول و این لحظه درست بردارم. با تشکر از توجه شما. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.